درود دوستان نازنینم. توی این پست میخوایم با هم این کلاه که به مشهد معروف هست رو ببافیم. یه کلاه فوق‌العاده شیک که با نخهای ضخیم هم میتونیم ببافیم و برای فصل پاییز و زمستون هم استفاده کنید. طرحش کاملا جدید و متفاوت هست و برای تزیین من با اکسسوری های انار این رو تزیین کردم که مناسب استفاده برای شب یلدا هست و بعد از استفاده شما میتونید اینا رو خارج کنید از روی کلاه و برای فصلهای دیگه هم از این بافت استفاده کنید. فوق‌العاده بافتی ساده و راحته، کافیه که آموزش رو ببینید. و این رو هم بگم که بافت این کلاه ها این روزها خیلی ترند شده و اگر شما بخواید اینا رو با این اکسسوری ها تزیین کنید برای شب یلدا قطعا میتونید فروش خوبی رو تجربه کنید. برای بافت این کلاه من از کانوای آلیزیوا دارم استفاده میکنم و قلاب شماره 2.5. میتونید این کلاه رو با نخهای ضخیم‌تر هم بافت بزنید که معرفی نخها رو داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم. میتونید نگاه کنید و اگر دوست داشته باشین با نخهای ضخیم هم این کار رو ببافین. برای شروع کار من 7 زنجیره زدم و میان زنجیره آخر رو به زنجیره اول با پایه بست اتصال میدم که حلقه اولیه بافت ما شکل بگیره. 3 زنجیره میزنم که معادل با یک پایه بلند هست و شروع میکنم داخل حلقم رو 4 تا پایه بلند کنار هم میبافم. اون 3 زنجیره یک پایه بلند هست که مجموعش میشه 5 تا پایه بلند کنار هم. 1 2 3 4 5. 3 تا زنجیره 1 2 3. دوباره 5 تا پایه بلند دیگه کنار هم. 1 2 3 4 5. 3 زنجیره 1 2 3 5 تا پایه بلند دیگه داخل این فضا. ما این بافت 5 تا پایه بلند رو باید 5 بار داشته باشیم. ما الان 1 2 بار بافتیم، 3 بار دیگه این بافت رو تکرار میکنیم تا اتصال رو بزنیم و رج دوم رو شروع کنیم. خب من الان 5 تا پایه بلند آخرم رو بافتم. میخوام به این قسمت اتصال بزنم. نخم رو دور قلاب میندازم. ما 3 زنجیره برای شروع کار داشتیم. روی زنجیره سوم قلاب رو وارد بافت میکنیم. حالا 3 رشته نخ روی قلاب داریم که 2 تا یکی میکنیم. 1 2. این میشه همون 3 زنجیره‌ای که ما بین این پایه بلندها داشتیم. اینجا هم اتصال رو زدیم و هم این قسمت از بافت رو ما به این صورت بافتیم. خب حالا برای رج بعد 3 زنجیره 2 3 داخل همین فضا 5 تا پایه بلند 1 2 3 4 5. 3 زنجیره 5 تا پایه بلند دیگه داخل همین فضا ما میبافیم. 1 2 3 4 5. خب ببینید ما از رج قبل 5 تا پایه کنار هم داشتیم. 1 2 3 4 5. میریم روی پایه سوم 1 2 3 روی پایه سوم، یعنی اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. الان دوباره میرسیم به این فضای 3 زنجیره رج قبل. داخل این فضا 5 تا پایه بلند 2 3 4 5. 3 زنجیره 1 2 3 5 تا پایه بلند دیگه کنار همین 5 تا، یعنی داخل همین فضا. 1 2 3 4 5. حالا میایم اینجا ما 5 تا پایه بلند از رج قبل کنار هم داشتیم. 1 2 3 4 5. روی پایه سوم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره داخل این فضا این بافت رو تکرار میکنیم. رج دوم بافت ما به این صورت بافته میشه.
خب رج دوم که این پای بلند ها رو زدیم، میایم به این 5 تا پای بلند رج قبل روی پایه سوم یه دونه پایه کوتاه میزنیم. حالا بافتمون رو به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم به این صورت اتصال میدیم. خب حالا برای رج بعد ما پایه ها رو باید به صورت کشواف از زیر ببافیم. برای این کار 2 تا زنجیره میزنیم که یک مقدار نخ بیاد بالاتر. حالا نگاه کنید این اولین پایه ما هست. دور این رو به صورت کشواف از زیر میبافیم. نخ رو دور قلاب میندازیم. قلاب رو از سمت زیر میاریم به سمت روی بافت طوری که این پایه زیر قلاب قرار بگیره. حالا نخ رو از اینجا عبور میدیم و دو تا نخهای روی قلاب رو یکی میکنیم. 1 2. این اولین پایه بوده که کشواف از زیر بافتیم. این پایه دوم ما هست. اول از سمت زیر قلاب رو میاریم به سمت رو. بعد به این حالت طوری که این پایه‌ای که میخوایم بافته بشه سمت زیر قلاب قرار بگیره که کشواف از زیر بافته بشه. حالا نخ رو از اینجا عبور میدیم و دو تا بافت رو یکی میکنیم. ما 5 تا پایه اینجا داشتیم که این 5 تا پایه رو به صورت کشواف از زیر میبافیم. این 4 و این هم 5. ببینید ما وقتی کشواف از زیر میبافیم این بافت ما از این قسمت یه حالت برجسته‌ای به خودش میگیره. خب برای این قسمت 3 تا زنجیره میزنیم. حالا میایم این 5 تا پایه رو دوباره به صورت کشواف از زیر میبافیم. 1 این 2 3 4 و این هم پایه 5. میبینید ما وقتی کشواف از زیر میبافیم این قسمت از بافت حالت برجسته به خودش میگیره. دوباره میرسیم به این فضا. 5 تا پایه اول رو به صورت کشواف از زیر میبافیم. 1 2 3 4 و این هم 5. حالا 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3 و دوباره این 5 تا رو به صورت کشواف از زیر میبافیم تا این گل هم کامل بشه. بعد میره مابقی گل ها رو هم به همین صورت بافت میزنیم. بعد از اینکه آخرین کشواف رو بافتین حالا باید بیایم به گل اولمون روی کشواف اول با پایه بست به این صورت این قسمت رو اتصال بدین. حالا ما باید بافت رو از این فضا شروع کنیم. پس میایم روی این پایه بلند هایی که داریم با پایه بست کار رو میرسونیم به اون فضا. 2 3 4. نکنید الان من رسیدم به داخل این فضا. اینجا هم یه دونه پایه بست میزنم. حالا شروع میکنم داخل این فضا رو با 10 تا پایه بلند پر میکنم. برای شروع کار 3 زنجیره میزنم که معادل با یک پایه بلند هست و 9 تا پایه بلند دیگه داخل این فضا میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9. ببینید ما 3 زنجیره برای شروع کار زدیم که یک پایه حساب میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. یه پایه دیگه باید ببافم که مجموع بشه 10 تا پایه بلند. خب اینجا نگاه کنیم ما از رج قبل 1 2 3 4 5 تا پایه برجسته بافتیم. میایم روی پایه 5 رو یه دونه پایه کوتاه میبافیم.
دوباره این 5 تا پایه رها میشه، میایم داخل این فضا رو مثل اینجا با 10 تا پایه بلند پر میکنیم. بعد از اینکه این 10 تا پایه بلند رو اینجا زدیم، نکنید از این رج قبل ما 5 تا پایه کشباف از زیر داشتیم. 1 2 3 4 5 میایم روی پایه پنجم رو یه دونه پایه کوتاه میزنیم، دوباره میایم داخل این فضا رو با 10 تا پایه پر میکنیم. این رج رو هم به این صورت ما کامل میکنیم. ببینید بافت ما تا الان به این صورت میشه. خب به انتهای رج که رسیدیم، بعد از اینکه این 10 تا رو بافتیم، میایم روی این قسمت با پایه کوتاه کار رو وصل میکنیم و میرسیم به شروع رجمون که 3 زنجیره برای شروع رج داشتیم. روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میزنیم 1 2 3 به این صورت. حالا برای رج بعد ما 10 تا پایه داریم. از این 10 تا پایه اول و پایه آخر رو حذف می‌کنیم، یعنی نمی‌بافیم. 8 تا پایه‌ای که داریم رو به صورت کشباف از زیر باید ببافیم. 4 تا رو کشباف از زیر می‌بافیم، 3 تا زنجیره می‌زنیم، دوباره 4 تا کشباف از زیر. خب ما پس باید بیایم روی این پایه‌ای که الان می‌خوایم بافت بزنیم، با پایه بس کار رو برسونیم به این پایه. برای کشباف از زیر 2 تا زنجیره می‌زنیم که یک مقدار نخ بالاتر بیاد. حالا دور این پایه رو به صورت کشباف از زیر می‌بافیم. این اولین پایه. 3 تا پایه دیگر رو هم به صورت کشباف از زیر می‌بافیم. 1 2 3 و این هم 4. بعد از اینکه این 4 تا رو بافتیم، 3 زنجیره 2 3. حالا 4 تای دیگر رو می‌بافیم به صورت کشباف از زیر. 1 2 3 و این هم 4. ببینید پایه آخر هم بافته نمیشه، رها میشه مثل پایه اول. حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنیم، میایم روی این گل پایه اول رو رها میکنیم و از پایه دوم شروع به بافت کشباف از زیر میکنیم. 4 تا پایه رو میبافیم، 3 تا زنجیره میزنیم، دوباره 4 تا پایه دیگر رو میبافیم، دقیق مثل این قسمت. بعد که کامل شد مثل اینجا 3 زنجیره میزنیم و میایم روی این گل بافت رو تکرار میکنیم. خب بعد از اینکه این رج رو کامل کردین، 3 زنجیره باید بزنید و بافت رو به اولین کشباف از زیر به این صورت با پایه بست اتصال بدید. خب ما روی این پایه ها با پایه بست راه میریم تا کار رو برسونیم به داخل این فضا که باید بافت رو از اونجا شروع کنیم. داخل این فضا هم یه دونه پایه بست میزنیم، 3 زنجیره میزنیم، معادل با یک پایه بلند هست و 9 تا پایه بلند دیگه داخل این فضا ما میبافیم. 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب اینجا دقت کنید ما از رج قبل 4 تا کشباف از زیر داشتیم. این 1 2 3 4. میایم روی دومی یه دونه پایه کوتاه میزنیم. حالا میرسیم به این فضا، دوباره مثل اینجا 10 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 2. بعد از اینکه 10 تا پایه رو بافتین، نکنین از رج قبل ما 4 تا کشباف از زیر داشتیم. این پایه اول ما هست که اینجا میشه. این پایه دوم ما هست، میان روی دومی یه دونه پایه کوتاه میزنیم و دوباره داخل این فضا رو 10 تا پایه بلند. بعد از اینکه کامل شد، این 4 تایی که از این قسمت داریم روی دومی یه دونه پایه کوتاه، دوباره به این فضا میرسیم 10 تا پایه بلند. این رج رو هم ما به این صورت کاملش میکنیم. به انتهای رج رسیدیم. من این 10 تا پایه بلند رو بافتم، میام از این قسمت به پایه دوم یه دونه پایه کوتاه میبافم و کارم رو به 3 زنجیره ابتدایی بافت روی زنجیره سوم با پایه بست این قسمت رو اتصال میدم. اینجا تکرار این رج هست، یعنی ما از این 10 تا پایه‌ای که داریم پایه اول و پایه آخر رو رها میکنیم، 4 تا کشباف از زیر میبافیم، 3 زنجیره، دوباره 4 تا کشباف از زیر.
خب میایم روی پایه دوم کار رو به این قسمت میرسونیم. 2 زنجیره میزنیم که بافتمون یک مقدار بالاتر بیاد. حالا دور پایه رو به صورت کشباف از زیر میبافیم. 1. دقت کنید این 2 زنجیره با این کشباف با هم یک پایه حساب میشن و ابتدای بافت به این صورته. 1 2 3 و این هم 4. حالا 3 زنجیره 2 3 4 تا پایه دیگه به صورت کشباف از زیر. 1 2 3 و این هم 4. اینجا دیگه هیچ پایه‌ای نمیزنیم. میایم مستقیم روی گل بعدی. اولی خونه رو رها میکنیم. از روی دومی دوباره کشباف از زیر میبافیم. 4 تا کشباف از زیر، 3 زنجیره، 4 تا کشباف از زیر. این رج رو هم ما به این صورت کاملش میکنیم. خب من این رج رو هم تقریبا کامل کردم. 4 تا کشباف از زیر رو بافتم. حالا میام به کشباف اولم، یعنی اینجا با پایه بست کار رو اتصال میدم. ما باید بافت رو از این فضا شروع کنیم. پس با پایه بست بافت رو به اون قسمت میرسونیم. توی این رج بافت ما دیگه پایه دوبل میشه. یعنی برای شروع کار 4 تا زنجیره میزنیم و برای بافت هم 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم. 10 تا پایه بلند داخل این فضا ما میبافیم. این 4 تا پایه یک پایه حساب میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این هم 10. خب اینجا دقت کنید ما از رج قبل 4 تا کشباف از رو داشتیم. میایم روی پایه چهارم با پایه کوتاه این قسمت رو اتصال میدیم. 1 2 3 4. یعنی میایم روی پایه چهارم رو یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره 2 بار نخ دور قلاب میایم داخل این فضا. 10 تا پایه بلند، 10 تا پایه دوبل مثل این قسمت میبافیم. دیگه از این رج و ما بقیه رج ها بافت ما پایه دوبل هست. به انتهای رج که رسیدیم 10 تا پایه دوبل رو میبافیم. به پایه چهارم از رج قبل با پایه کوتاه اتصال میدیم و در نهایت هم به 4 زنجیره‌ای که برای شروع کار داشتیم روی زنجیره چهارم بافت رو به این صورت اتصال میدیم. خب الان نکنید ما میخوایم دیگه تکرار این دو رج رو یک سره ببافیم. به چه صورتیه؟ ما باید 10 تا پایه داریم که 10 تا اولی و آخری حذف میشه. 4 تایی که میمونه رو باید به صورت کشباف از زیر ببافیم. پس کار رو میرسونیم به این پایه. 2 زنجیره میزنیم که نخ یک مقدار بیاد بالاتر. گفتم دیگه از این رجی که ما شروع کردیم و ما بقیه رج‌ها به صورت دوبل بافته میشه. پس 1 زنجیره اضافه تر میزنیم. حالا کشباف از زیر رو که میخوایم ببافیم 2 بار نخ رو دور قلاب میندازیم و به این صورت بافت رو کامل میکنیم. تمام نخ‌های روی قلاب رو 2 تا با هم یکی میکنیم. کشباف از زیرا رو ما به این صورت میبافیم. 4 تا رو به صورت کشباف از زیر ما میبافیم. ببینید برای شروع کار ما 3 زنجیره زدیم، بعد کشباف از زیر رو بافتیم. این 2 تا با هم یک پایه حساب میشه و فقط هم شروع کار به این صورت هست. بعد از اینکه 4 تا رو بافتین 3 زنجیره بزنید. 1 2 3. حالا 4 تا کشباف از زیر دیگر رو هم ببافین. حتما دیگه پایه ها باید دوبل باشه، یعنی 2 بار نخ دور قلاب باید بندازیم. 4 تا رو میبافیم. 1. خب چهارمی رو که بافتیم این رها میشه مثل شروع کار. میایم روی گل بعدی، اولی رو رها میکنیم. 4 تا کشباف از زیر به صورت دوبل. 3 زنجیره، دوباره 4 تا کشباف از زیر و گل دوم هم کامل میشه. دوباره گل بعدی و ما بقیه گل ها هم به همین صورت بافته میشه. این میشه بافت پترن کلاهمون که تا اندازه دلخواه ما این رو به این صورت کاملش میکنیم.
برای تزیین کلاه، حالا چون این کلاه رو من به مناسبت شب یلدا دارم میبافم، میخوام از این اکسسوری های انار استفاده کنم و روی کلاه این رو من کار میکنم. ببینید این قسمت اکسسوری از این قسمت بالا، از اینجا، این رو شما میتونید با انبردست باز کنید، این یه ذره بچرخونید این باز میشه، میبینید، و روی بافتتون این رو قرار بدید. به این صورت. بعد هم دوباره این قسمت رو با انبردست میتونید سفت کنید. به نظر من این کار رو انجام بدین بهتره، چون حالا بعد از اینکه مناسبت شب یلدا تموم شد شما میتونید این اکسسوری ها رو به راحتی از داخل بافت خارج کنید و کلاه رو برای فصول دیگه هم استفاده کنید. حالا گفتم دیگه این سلیقه‌ای، اگر دوست داشته باشید میتونید از این اکسسوری ها استفاده کنید و بهتره که به این صورت کار رو انجام بدید. الان چون مناسب اینجور کارا هست شما میتونید اکسسوری ها رو از خرازی ها تهیه کنید. حالا مدل های مختلفی داره، هم خود انار رو میتونید تهیه کنید هم دونه انار رو. اینا کاملا سلیقه‌ایه. ببینید این قسمت هم کاملا باز میشه و روی بافت قرار میگیره. اگر دوست نداشتین این کار رو انجام بدید میتونید این قسمت ها رو به بافتتون بدوزین. با نخ و سوزن میتونید این کار رو انجام بدین. برای بافت گوشواره ما احتیاج داریم به یه دونه گیره گوشواره، یه دونه اکسسوری که این سلیقه‌ایه و نخی که باهاش کلاهمون رو بافتیم. به این لوازم ما نیاز داریم. برای شروع کار 5 تا زنجیره باید بزنیم. 1 2 3 4 5. زنجیره آخر رو به زنجیره اول وصل میکنیم که کار ما گرد بشه با پایه بست. 1 زنجیره میزنیم و شروع میکنیم داخل حلقمون رو با 10 تا پایه کوتاه پر میکنیم. 1 2. ببینید از داخل حلقه نخ رو در بیارید. 3 4 5. بعد از اینکه 10 تا پایه کوتاه داخل حلقه در آوردین، به اولین پایه کوتاه به این صورت با پایه بست باید کار رو اتصال بدیم. پایه بعدی رو ما یه دونه پایه کوتاه میبافیم، پایه بعدی رو هم پایه کوتاه میبافیم. خب اینجا دقت کنید 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. 3 تا پایه دوبل کنار این 3 زنجیره باید ببافیم. دوباره نخ رو دور قلاب میندازیم از داخل همین پایه که 3 زنجیره رو شروع کرده بودیم. 1 2 3. این اولین پایه دوبل. 1 2 3. این دومی و این هم سومی. 3 تا پایه دوبل ما کنار هم بافتیم. 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. کنار همین 3 تا پایه دوبل 3 تا زنجیرمون رو کامل میکنیم. پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه، پایه بعدی هم یه دونه پایه کوتاه، دوباره 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. 3 تا پایه دوبل داخل همین پایه میبافیم. دقت کنید پایه ها حتما باید پایه دوبل باشه، یعنی 2 بار نخ رو دور قلاب باید بندازیم. 1 2 1 2 3 1 2 3. بعد از اینکه 3 تا پایه دوبل رو بافتیم 3 زنجیره. 1 2 3. کنار همین 3 تا پایه دوبل زنجیره رو به این صورت با پایه کوتاه وصل می‌کنیم. پایه بعدی یه پایه کوتاه، بعدی هم یه پایه کوتاه،
و دوباره این بافت رو تکرار میکنید. ما از این بافت باید 5 تا داخل، یعنی دور تا دور این حلقه داشته باشیم. ببینید من 5 تا قسمت گلبرگ ها رو بافتم. 1 2 3 4 5. بعد از اینکه آخری رو بافتین میان روی پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه میبافین و پایه بعدی رو دیگه پایه کوتاه نمیبافین. به این قسمت از بافت به جای پایه کوتاه با پایه بست این قسمت رو اتصال میدین. نختون رو قیچی میکنین. نخ رو از داخل بافت آزاد کنید و از سمت پشت کار از لابلای این بافت ها نخ رو عبور بدین و با این نخ شروع کار به هم گره بزنید و اضافهش رو قیچی کنید. ببینید این قسمت حلقه گوشواره از این قسمت کاملا باز هست. ما این رو به این قسمت بالا که 3 تا پایه دوبل داشتیم روی پایه وسط وصل میکنیم به این صورت. بعد این قسمت رو با انبردست کاملا سفت کنید که فیکس بشه و این اکسسوری هم کنید از این قسمت بازش کنید با انبردست و بین این 2 تا پایه، یعنی در این قسمتی که ما این حلقه گوشواره رو قرار دادیم به سمت پایین که بیاین این وسط ما بین این 2 تا گلبرگ این رو هم وصل کنید و با انبردست سفتش کنید که کاملا فیکس بشه. این هم کامل شده یه کار ما هست. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید و با اون کلاهی که آموزش دادم ست کنید. ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودید و پست رو لایک کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش های بیشتر سابسکرایب کنید.